فصل دوم. فرارفتن از کالبد فیزیکی. به پوست دستم نگاه می کنم. پوست خیلی خوبی دارم، هرچند دیگر مثل سابق نیست. مثلا به تازگی لکه های قهوه‌ای روی آن می بینم که قبلا نبودند. نمیدانم از کجا پیدایشان شد. شاید نشان از زیبایی دارند. وقتی بچه هایم کوچک بودند پوست دستشان را فشار می دادم و ول می کردم. می دیدم مثل لاستیک به سرعت به حالت اول برمی گردد. پوست خودم هم همینطور بود، ولی تا چند سال پیش. حالا به نظرم چند دور می زند بعد به حالت اول برمی گردد. من برایش زمان می گیرم. اصلا حدود 4 ثانیه. هفته قبل 3 ثانیه طول کشید. اگر باورم این بود که دستانم یا هر یک از دیگر قسمت‌های بدنم هویت من را تشکیل می‌دهند، خیلی سرخورده و ناراحت می‌شدم. خدا را شکر که می‌دانم من این جسم نیستم. شما هم همینطور. اگرچه شرط می‌بندم خلاف این را به شما یاد دادند. برای همین دنبال این هستید که ببینید کدام قسمت‌های پوستتان افتاده یا چروک شدند تا آنها را بکشید. من کشف کردم که موهای سرتان نمی ریزند، بلکه در واقع به داخل سر برمیگردند. بله، تازه به این کشف رسیدم موها به داخل برمیگردند و بعد دوباره از راه بینی و گوش در می آیند. اگر بچه ها برایم دستگاه موزن برقی نخریده بودند تا حالا موهای گوشم تا سر شانم رسیده بودند. از شوخی گذشته، یک انگیزه من از نوشتن این کتاب اینه که به شما این مهم را بیاموزم. شما جسمتان نیستید. شما چیزی با شکوه‌تر و الهی‌تر از ظاهرتان هستید و اگر به این درک برسید باید جشن بگیرید. من معتقدم همه ما توانایی فرارفتن از کالبد فیزیکی را داریم. این یعنی توانایی تبدیل شدن. در واقع از لحاظ فیزیکی هیچ انسانی کامل نیست. ما همواره در حال تغییر هستیم. فکر می‌کنیم کامل شدیم، اما در آینه نگاه می‌کنیم و متوجه یک چروک تازه می‌شویم که تا دیروز نبود. افتادگی پلک، پوسیدگی دندان یا هر چیز دیگر. پس چیزی به نام جسم کامل وجود ندارد. شما اکنون درون این کالبد فیزیکی جای دارید، ولی این کالبد نیستید. این جسم مانند یک لباس فضانوردی است که برای مدتی معین آن را پوشیدید. مشکل اینجاست که افراد اغلب خیال می‌کنند همین لباس هستند. فرض کنید از فروشگاه مواد غذایی یه بسته میگوی سوخاری منجمد خریداری کردید که روی بسته‌بندی آن عکس بسیار زیبایی از میگوهای سرخ شده داره. آن را به منزل میبرید و بسته‌بندی آن را بعد از باز کردن در روغن میاندازید تا سرخ شود. البته که این کار را نمی کنید چون میدانید میگوها داخل بسته‌بندی هستند، نه روی آن. منظور من هم یک چنین چیزی است. ما فکر میکنیم این بسته‌بندی هستیم. وارد آن میشویم و خیال میکنیم این ظاهر مهمتر از محتوای درونی است. اما همین محتواست که ما را قادر به خلق خواسته هایمان میکند. همه چیز در ذهن شماست. ذهن انسان دارای قدرت باور نکردنی برای خلق خواسته هاست. افراد زیادی را میشناسم که به دست خود معجزه خلق کردند. همچنین افرادی بودند که از افسردگی شدید رنج می‌بردند و ناگهان زندگیشان با یک معجزه متحول شده. باور قلبی من اینه که هر کسی میتواند زندگیش را تغییر دهد. برای این کار لازم نیست از خودتون بپرسید که آیا از نظر فیزیکی یا جسمی توانایی انجام آن را دارید یا خیر. از نظر من جسم شما بخشی از سرنوشت شماست. این جسم متعلق به شماست. بنابراین اگر آن را قضاوت کنید، از داشتنش احساس خوبی نداشته باشید و آرزو کنید که ای کاش طور دیگری بودید یا آن را به هر نحوی تحقیر یا سرزنش کنید، در آن صورت نمیتوانید خدا را بیابید. این نوع طرز فکر شما را از بیداری حقیقی باز می‌دارد. اما اغلب مردم فکر می‌کنند قدرت کافی برای ایجاد تغییرات بیرونی را ندارند. آنها نمی‌خواهند این موضوع را قبول کنند. خیال می‌کنند فقط همین جسم هستند.
یک عمر صبح که از خواب بیدار می شوند به سر کار می روند و کارهایی را که فکر می کنند در کالبد کاری باید انجام دهند انجام می دهند. وقتی به خانه می آیند وارد کالبد پدر می شوند، بعد کالبد دوست و الی آخر. آنها نمی دانند که چیزی فراتر از آن کالبدها هستند. روند بیداری ممکن است پیچیده و سخت به نظر برسد، چرا که ما نمیتوانیم آن هوش برتر را که در همه کالبدهای فیزیکی حضور دارد با چشم ببینیم. در کالبد هر موجود زنده‌ای یک هوش برتر نهفته است، از ماهی گرفته تا گیاهی که در حال رشد کردن است. ما آن هوش را درک نمی کنیم چون فقط متکی به حواس پنجگانمون هستیم. این درست مثل این است که بگوییم چون نمیتوانیم هوا را در دست بگیریم پس وجود ندارد. هوا را نمیتوان گرفت، نه استشمام کرد و نه لمس کرد، بلکه فقط میتوان نتایج آن را دید. همین. شما میدانید که هوا وجود دارد ولی کسی تا به حال آن را با چشم ندیده. مگر میشود هوا را دید؟ هوا مستقل از حواس پنجگانه ما وجود دارد. وقتی به بیداری می رسید، فارغ از همه مسائلی که فکر بیشتر مردم را به خود مشغول می کند، تمام غم و اندوه ها، افسردگی ها، دغدغه های جمع کردن مادیات، سر کله زدن با افراد درد سرساز، تمام آن مسائل در گذشته می مانند و دیگر شما را اذیت نمی کنند. خود حقیقی شما هیچ ربطی به بدن یا جسمتان ندارد. مطمئناً کارهای زیادی هستند که شما با پوست، استخوان، عضله و غضروفتان انجام می دهید، اما همین کارها را از طریق ذهنتان پردازش و تجربه می کنید. بنابراین وقتی خود را فراتر از این بدن فیزیکی می دانید، متوجه می شوید که افکارتان جسم هستند و می توانید روی آنها تأثیر گذاشته و تغییرشان دهید. می توانید یاد بگیرید زندگی را طور دیگری ببینید و می دانید آنچه مهم است نحوه عمل کردتان است و این چیزی است که کاملا تحت کنترل خودتان است. به چیزهایی که برایتان مهم هستند نگاهی بیاندازید. از عزیزانتان شروع کنید. آیا قبول دارید تنها راهی که در این لحظه می توانید آنها را تجربه کنید از طریق ذهنتان است؟ هیچ راه دیگری وجود ندارد. مثلا شما نمی توانید وارد مردمک چشم آنها شوید و دنیا را از دید آنها ببینید. این محدودیت جسم است. هر چیزی که در دنیای بیرون تجربه می کنیم از طریق ذهن صورت می گیرد. اکنون به چیزهایی که دوست دارید داشته باشید فکر کنید. می بینید که آنها هم فقط در ذهن وجود دارند. شما نمی توانید یک الماس یا یک خانه جدید باشید. می توانید آنها را تجربه کنید ولی هرگز نمی توانند بخشی از شما باشند، بلکه فقط به قلمرو ذهن تعلق دارند. مرزها تنها متعلق به جسم هستند. تا زمانی که فکر کنید فقط جسم هستید، مرزها و موانع وجود خواهند داشت. یه نفر از من پرسید چه موانعی بر سر راه خوشبختی هستند؟ پاسخ دادم این باور که فکر میکنی باید مانعی وجود داشته باشه. همین. به عبارت دیگر شما می توانید به هر چی که فکر می کنید دست پیدا کنید. فکر چیزی است که اگر آن را به طرز درست در ذهنتان قرار دهید و با آن زندگی کنید در نهایت به وقوع می پیوندد. در بخش‌های بعدی کتاب بیشتر به این موضوع می پردازیم. اما همین اندازه بدانید که رابطه بین تفکر و خلق کردن به هیچ وجه مرموز و پیچیده نیست. شما قادر هستید ارتعاش افکارتان را به طور آنی تغییر دهید. شما به معنی واقعی کلمه می توانید هر چه را که می خواهید از طریق فکرتان خلق کنید. زمانی به این جایگاه می رسید که به این درک برسید که هیچ محدودیتی برای من وجود ندارد، چون می توانم به هر چه بخواهم فکر کنم. همانطور که می بینید در مورد فکر قوانین هم فرق دارند. مثلا در عالم اجسام قانون علت و معلول بسیار مهم است. اگر این را انجام دهی نتیجهش آن می شود. جسم با هر چیزی ممکن است تغییر کند، اما در عالم ذهن قانون علت و معلول وجود ندارد.
اگر دارید به چیزی فکر میکنید و بخواهید فکرتان را عوض کنید، خیلی راحت این کار را انجام میدهید. اگر در حال حاضر در آمریکا باشید ولی بخواهید به افغانستان بروید، این کار را میکنید. نیازی نیست سوار هواپیما، کشتی یا ماشین شوید، بلکه آن را در ذهنتان انجام میدهید. در روند بیداری شما این عدم محدودیت را در همه چیز و همه کس مشاهده میکنید. وقتی به چیزهایی که به آنها چسبیده بودید و نسبت به آنها حس مالکیت داشتید نگاه میکنید، با خود میگویید اگر این متعلق به من است بسیار خوب، اگر هم نیست اشکالی ندارد. تعجب میکنید که چطور بعضی مسائل آنقدر شما را اذیت و ناراحت میکردند. طولی نمیکشد به چیزهایی که باعث ناراحتیتون میشدن نگاه میکنید و با خودتون میگویید اصلا چرا باید آنها بخشی از زندگی من باشند؟ به عنوان مثال، ممکن است اکنون در رابطه‌ای باشید که با خود فکر میکنید میخواهم خود را از این رابطه خلاص کنم، فقط نمیدانم چطور. به زودی برمیگردید به آن نگاه میکنید و میگویید خدا رو شکر که در آن رابطه نماندم و خودم را از آن بیرون کشیدم. اگرچه تمام اتفاقاتی که تا این لحظه تجربه کردید در قلمرو فکر رخ دادند، برای شما خیلی واقعی به نظر می رسند. به طوری که با وجود گذشت زمان با فکر کردن به آنها احساساتتان برانگیخته می شود. درک این نکته از اهمیت بالایی برخوردار است. همه تجربیات گذشته شما تا همین لحظه فقط در فکرتان جا دارند و تمام. پس چه معنی دارد برای چیزی که صرفاً فکر است احساس غم و بدبختی و افسوس به خود راه دهیم؟ بگذارید منظورم را واضح تر بیان کنم. فرض کنید به شما بگویم بیا بنشینیم برای آثار جنگ پلوپونزی افسوس بخوریم. شما میخندید و میگویید چی کار کنیم؟ آن جنگ 3000 سال پیش اتفاق افتاده. میگویم دیدی با مرد اسپارت چطور رفتار کردن؟ رفتار آتنی ها عادلانه نبود؟ نباید آن کارها را میکردن؟ کاش میشد کمی افسوس بخوریم و اوضاع را عوض کنیم. احتمالاً جواب میدهید البته که نمیشود. آن جنگ سالهاست تمام شد و رفته. در حقیقت امروز صبح هم درست مثل جنگ پلوپونزی تمام شده و رفته. به قول انیشتین زمان خطی وجود ندارد. این را ما انسان‌ها اختراع کردیم. به همین ترتیب به اتفاقات پیش رو هم صرفاً به چشم فکر نگاه کنید. شما به فردا دسترسی ندارید. نمی توانید اهدافتان را لمس کنید. نمی توانید به آینده بروید و پشت خودروی BMW خود بنشینید و اما می توانید از طریق فکر در درونتان آن را تجربه کنید. اگر کل گذشته و آیندهتون از فکر تشکیل شده، تنها چیزی که به آن دسترسی دارید زمان حال است. پس چرا این لحظه را صرف احساس گناه یا یادآوری خاطرات گذشته‌تون می کنید؟ این همان چیزی است که روانشناسان به آن میگویند زندگی در گذشته. اما هیچ کس نمیتواند در گذشته زندگی کند. ما فقط میتوانیم در حال زندگی کنیم. همینطور بعضی افراد میگویند نگران زندگی آینده هم هستم. اما آنها در آینده زندگی نمی کنند، بلکه لحظه حال را صرف چیزی می کنند که نه کنترلی روی آن دارند و نه معلوم هست اتفاق بیفتد یا نه. کار عاقلانه این است که خود را از آن افکار خلاص کنید. میپرسید چطور؟ خیلی ساده است. فقط خود را خلاص کنید، به همین سادگی. اگر افسوس خوردن گذشته را عوض نمی کند، پس دیگر افسوس آن را نخورید. اگر معتقدید نمی توانید افکارتان را کنترل کنید، یعنی فرد دیگری آنها را کنترل می کند. پس از شما می خواهم او را پیدا کنید و دست من بسپارید تا به حسابش برسم. ولی خوب می دانید که چنین چیزی ممکن نیست. شما دوست دارید بگویید آن اتفاق افتاد و تمام شد. میخواهم به حالت عادی برگردم و عصبانی نشوم. میخواهم آن افکار را از ذهنم بیرون بریزم. اما بیشتر درمانگران در پاسخ میگویند این درست نیست، چون شما مشکل را حل و فصل نکردید. من فکر نمی کنم لازم باشه همیشه مسائل را حل و فصل کنید تا ثابت شود سالم هستید. فرض کنید مقدار زیادی کود حیوانی وسط خیابان ریخته شده.
بعضی افراد میگویند من از پسش برمیآیم، میتوانم از وسط آن رد شوم. از نظر من این کار دیوانگی است. یک فرد سالم میگوید مجبور نیستم از پسش بر بیایم، از کنارش رد میشوم و همین کار را میکنند. مسائل زیادی در زندگی هستند که بایستی از کنارشان رد شوید. از جمله افکار خودتان وقتی هیچ سودی برایتان ندارند. میپرسید چطور؟ خب فقط رد شوید، دیگر به آنها فکر نکنید. شما میتوانید. از خودتان بپرسید آیا زندگی بر وفق مرادتان پیش می رود؟ اگر پاسختان مثبت بود که عالی است. اما اگر مملو از ناراحتی و بدبختی است، افسرده اید. همیشه دنبال جمع کردن هستید. هیچ وقت راضی نمی شوید. زیاد عصبانی می شوید. کارها را به تعویق می اندازید. پر از حس گناه و افسوس هستید یا هر چیزی از این دست. چطور؟ اگر چنین است، توصیه می کنم به توهمی که در پس همه این نهفته هاست نگاه کنید. کافی است عقب بایستید و کمی آگاهتر به مسئله نگاه کنید. در آن صورت با خود می گویید اشکالی ندارد اگر این کار را به موقع تمام نکنم. مهم اینه که تلاشم را کردم. این کار به عهده من گذاشته شده و حتما دلیلی برای آن وجود دارد. میخواهم نقشم را خوب بازی کنم، اما اجازه نخواهم داد زندگیم را تباه کند یا به هم بزند. بنابراین وقتی با رفتارهای آزاردهنده افراد مواجه میشوم یا خودم را با دیگران مقایسه میکنم، چند لحظه مکث میکنم و از خودم میپرسم چرا این کار را میکنم؟ من مالک هیچ چیز نیستم. من نمیتوانم چیزی را برای خودم داشته باشم. همه دارایی من زمان حال است و تنها کاری که میتوانم با آن انجام دهم اینه که آن را زندگی کنم و از آن لذت ببرم. هر بار که میبینید به عقب برگشتید و فکر میکنید دارایی هایتان و کارهایی که سعی در به انجام رساندن آنها دارید واقعا مهم هستند، جلوی خود را بگیرید. به زمان حال برگردید. خنثی رفتار کنید و اجازه ندهید شما را نابود کنند. راه درست این است. چند سال پیش خانومی برای مشاوره به دفترم آمد. او سالها به خاطر جویدن ناخن‌هایش تحت رواندرمانی بود. فکرش را بکنید، هر جا میرفت دستکش میپوشید تا جلوی جویدن ناخن‌هایش را بگیرد. در جلسات رواندرمانی به او گفته بودند مشکلش ریشه در مراحل رشد روانی جنسیش دارد. رواندرمانگر او را متقاعد کرده بود که جویدن ناخن به علاوه اختلالات عصبی دیگری که داشت ربطی به خودش نداشتند. به او گفته بود شخصیت تو در کودکی شکل گرفته و تو از عقده الکترا رنج میبری. باید احساساتت را با پدر و مادرت حل و فصل کنی. کار تو نشانه یک جور حسادت ناخودآگاه است و اگر عمیق‌تر نگاه کنیم این ناخن‌ها در واقع متعلق به تو نیستند. از او پرسیدم چرا پیش من آمدی؟ چون من درست خلاف این فکر میکنم. گفت 2 سال قبل خواهرم پیش شما آمد و در عرض 4 هفته اوضاعش رو به راه شد. بهش گفتم قول نمیدهم با تو بتونم 4 هفته صحبت کنم. از حالا این ناخن جویدنت حوصله‌ام را سر میبرد. زن لبخند زد و من ادامه دادم با تو هم جلسه میگذارم. تو را 3 بار میبینم. بعد از آن خوب میشوی. از من خواست حرفم را تکرار کنم. گفتم بله 3 جلسه. تو میتوانی از حالا تا جلسه بعدی که تو را خواهم دید هر چقدر دوست داشتی در مورد مشکلت حرف بزنی و تجزیه تحلیل کنی. فقط یک کار را نباید بکنی. پرسید چه کاری؟ گفتم باید انگشتانت را به دهانت نبری. او دستپاچه شد و همین دستپاچگی صرف نظر از عقده الکترا یا وابستگی دهانی باعث شد دستش را به طرف دهانش ببرد. فوراً گفتم دستت را به دهانت نبر و رفتم که دستش را بگیرم. زن گفت میدانی تا به حال هیچ کس این را به من نگفته بود. به او گفتم مهم نیست چطور مشکلات را تجزیه و تحلیل میکنی و چقدر راجع به آن حرف میزنی یا فکر میکنی. اگر میخواهی عادت ناخن جویدن را ترک کنی باید دستت را به دهانت نبری. راه دیگری نداری. صادقانه بگویم ممکن است این برای تبدیل به یک چالش همیشگی شود.
ولی اگر به جویدن ناخن‌هایت ادامه دهی مشکل حل نخواهد شد. یک چیز را می‌دانید، راه حل تقریباً همه مشکلات به همین سادگی است. من را متهم می‌کنند به اینکه همه چیز را خیلی ساده می‌گیرم، در حالی که همه سعی دارند مسائل را پیچیده کنند. من ولی دوست دارم مسائل پیچیده را تا حد ممکن ساده کنم. همانطور که انتظار داشتم آن زن بعد از 3 جلسه مشاوره و نبردن دستانش به دهان عادت جویدن ناخن را ترک کرد. بیشتر افراد فکر می‌کنند ترک سیگار یکی از کارهای مشکل است. شما می توانید برای این کار به کلینیک بروید یا انواع روش‌ها و داروها را امتحان کنید. می توانید سوراخ‌هایی روی نخ سیگارتان ایجاد کنید تا مجبور شوید با فشار سیگار را بمکید که این کار باعث می شود در طولانی مدت دچار فتق شوید. کارهای زیادی ممکن است انجام دهید، اما در نهایت تنها راهی که با آن می توانید سیگار کشیدن را ترک کنید اینه که سیگار را روشن نکنید. یک بار برای همیشه. راه دیگری ندارد. وقتی از من میپرسند چطور میشود سیگار را ترک کرد، در جواب میگویم برای 1 روز هم که شده سیگار را روشن نکنید. شاید در اولین واکنش بگویید چطور ممکن است؟ اگر وسوسه شدم چطور؟ هیچ گونه وسوسه بیرونی در کار نیست. در واقع این خودتان هستید که میگویید خیلی سخت است، نمیتوانم و نمیخواهم. این حرفها را تمام کنید. همچنین به خودتان نگویید این سخت ترین کاری بود که تا حالا کردم یا حتی راحت ترین کار. تنها کاری که باید بکنید روشن نکردن سیگار است. اگر از این قانون ساده پیروی کنید میبینید که سیگار را ترک کردید. راهش همین است. در واقع تنها راهش همین است. این را به خاطر داشته باشید که شما می توانید با جسمتان هر چیزی را تجربه کنید. هر کاری خواستید بکنید. هر جا خواستید بروید. اما بخش الهی یا خود حقیقیتان عقب می ایستد و می گوید من در مقابل همه اینها خنثی هستم. این خود حقیقی من نیست. من خیلی بزرگتر و با شکوه‌ترم. به روابطتان نگاه می کنید. متوجه می شوید همه چیزهایی که برای آنها می جنگیدید حتی واقعی نیستند. آنچه واقعی است منش شماست. آنچه خود را در آن غرق کرده اید، اگر منش و افکارتان فقط از جنس تعادل، آرامش و عشق باشند، شما هم فقط همان چیزها را می توانید به دیگران ببخشید. هنگامی که وارد این مرحله از آگاهی می شوید، در همه چیز فقط کمال را می بینید. هرگز نگران کهولت سن، مردن یا هر چیزی دیگری از این دست نیستید. می دانید که فکر بیوقفه می آید و می رود. آنچه مهم است هویت حقیقی شماست که ابدی و تغییر ناپذیر است، نه جسمی که با بالا رفتن سن تغییر می کند.